سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان دلم. پوریا هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگر افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم رو دارم. برای دوستان و عزیزانی که جدید وارد چنل ما میشن و با این ویدیو با چنل ما آشنا میشن، باید خدمتشون عرض بکنم که هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم، آشنایی با انواع بیماری ها قرار داده میشه. مثل همین امروز که اومدیم تا در رابطه با ریزش موی سکه‌ای که یکی از انواع ریزش مویی است که خیلی ها باش درگیر هستند و مطمئناً خیلی ها به کارشون میاد این ویدیو قرار دادیم در چنل. بنابراین اگر این موضوعات میتونه بهتون کمک کننده باشه یا به اونها علاقه‌مند هستید، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو در حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین اگر دوست داشتید چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید، ویدیو رو لایک بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات با ارزشتون بی‌نصیب نگذارید. ریزش موی سکه‌ای یا آلوپسی آرئاتا به نوعی از ریزش مو گفته میشه که به دلیل بیماری های خود ایمنی بدن به وجود میاد و موی سر و یا ریش به صورت سکه‌ای یا خطی به نحوی غیر عادی در واقع شروع به ریزش و خالی شدن میکنه و در مناطقی از موی سر و یا ریش ما کمپشتی و یا سفیدی رو احساس میکنیم که به دلیل حمله گلوبول های سفید به فولیکول های مو به وجود میاد و در این حمله فولیکول های مو توسط گلوبول های سفید انقدر ضعیف و کوچک میشند که دیگه در واقع توانایی رشد مو از خودشون رو ندارن و موهای قبلی هم میریزه و این عارضه در افراد به وجود میاد. علت به وجود اومدن ریزش موی سکه‌ای خب خیلی شایع هست در بین پزشکان، افراد و در کل که به دلیل استرس به وجود میاد. خب این حرف رو من رد نمی کنم، اما طبق آخرین تحقیقاتی که انجام شده شاید براتون جالب باشه که علت این نوع از ریزش مو بیشتر ژنتیک و خانوادگی هستش، مثل ریزش موی ارثی که در مردان وجود داره. اما این نوع از ریزش موی ارثی میتونه در بانوان هم به وجود بیاد و بیشتر زمینه ژنتیکی داره. استرس قطعا میتونه تاثیرگذار باشه در این زمینه، اما دلیل اصلی که برش تأکید شده در مطالعات جدید بیشتر عامل ژنتیکی دارن. حتی قومیت ها و نژادها تاثیر داره در به وجود آمدن ریزش موی سکه‌ای. شاید براتون جالب باشه که زنان سفید پوست، آمریکایی ها و آفریقایی تبارها و اسپانیایی ها بیشتر به این اختلال دچار میشن. همچنین در بین افراد سفید پوست براتون باز هم شاید جالب باشه که آسیایی ها کمتر در معرض خطر به وجود اومدن ریزش موی سکه‌ای هستن. در مورد علائم ریزش موی سکه‌ای که بارزترین علامتش خالی شدن قسمت‌هایی از موی سر و یا ریش به صورت دایره‌ای شکل و یا اشکال مختلف دیگه اما به صورت خیلی شدید و غیر عادی در یک ناحیه خاص هستش. اما خب یک سری علامت دیگه شامل ایجاد فرو رفتگی، به وجود اومدن لکه های سفید روی ناخون، خشک و زبر شدن ناخون ها، از بین رفتن درخشش ناخون ها. جالب شاید باشه براتون که علائم ریزش موی سکه‌ای در ناخون خودش رو ظاهر میکنه و همچنین نازک شدن و شکننده شدن ناخون ها. اینها یک سری از علائم ریزش موی سکه‌ای هستن. دیگر نشانه هایی که ممکنه دیده بشه شامل موهایی شبیه به علامت تعجب. یعنی چی؟ موهایی که قاعده باریکی دارن و به شکل علامت تعجب در میان به احتمال زیاد در معرض ریزش سکه‌ای هستن. اینکه موها قبل از رسیدن به سطح پوست بشکنند از ساقه و همچنین ممکنه در اطراف نواحی که دچار ریزش موی سکه‌ای میشه موهای سفید رنگ دیده بشه. پزشکان با بررسی نواحی مورد نظر به سادگی تشخیص میدن نوع ریزش مو رو که به صورت در واقع آرئاتا یا همون سکه‌ای هست یا خیر. اما درمان ریزش موی سکه‌ای هیچ درمان قطعی تا به الان
برای ریزش موی سکه‌ای در واقع ثبت نشده، اما این به این معنا نیست که ریزش موی سکه‌ای درمانی نداره. رایج ترین درمان ریزش موی سکه‌ای استفاده از کورتیکواستروئیدها یا همون کورتون هاست، به این دلیل که کورتون ها DNA رو، ساختارش رو تغییر میدن و در واقع التهاب رو از بین میبرند و حمله گلوبول های سفید رو خنثی میکنن. به این نحو کورتیکواستروئیدها همون کورتون ها هستن که یا به صورت تزریقی در ناحیه‌ای که دچار ریزش مو شده استفاده میشن و یا به صورت موضعی و استفاده از پمادها و لوسیون های کورتونی مثل هیدروکورتیزون یا بتامتازون یا کلوبتازول و انواعی که در واقع داره که قوی ترین اون همون کلوبتازول هستش. سایر داروهایی که تجویز میشه و واقعا هم اثر داره برای ریزش موی سکه‌ای، هرگاه سخن ریزش مو و یا رشد مو هست، همیشه نام ماینوکسیدیل میدرخشه. در رابطه با ریزش موی ارسی ما ویدیویی ساختیم که اگر اون رو ندیدید حتما مشاهده بکنید. در رابطه با ماینوکسیدیل صحبت کردم اونجا و شایعاتی که در رابطه با ماینوکسیدیل وجود داره اونجا کامل توضیح دادم. ماینوکسیدیل دارویی نیست که پس از مصرف شما دوباره دچار ریزش مو بشید و این یک شایعه است. در اون ویدیو، انتهای اون ویدیو کامل توضیح دادم، در قسمت کارتا براتون حتما قرارش میده. و همچنین آنترالین که داروی دیگری است که در مورد ریزش موی آره‌ها یا سکه‌ای مورد استفاده قرار میگیره. اما به دلیل اینکه در واقع همیشه پیشگیری بهتر از درمانه، علل خصوص در رابطه با ریزش مو، برای اینکه به ریزش موی سکه‌ای دچار نشید این موارد رو حتما رعایت بکنید. قبل از اینکه برید بیرون از یک ضد آفتاب مرغوب استفاده بکنید روی پوستتون. برای محافظت از ابروها و موجه ها از عینک آفتابی حتما استفاده بکنید. از کلاه روی سر برای گرم نگه داشتن سر و جلوگیری از تاثیر مستقیم آفتاب بر روی پوست سر استفاده بکنید. از پمادهایی مثل وازلین برای مرطوب نگه داشتن سطح بینی و غشاها و مجراها استفاده کنید. اما همونطور که گفتم برای درمان ریزش موی سکه‌ای از آمپول‌های کورتون استفاده میشه. چه نوع‌هایی از این آمپول‌ها؟ هیدروکورتیزون و تریامسینولون و معمولاً با 4 هفته تزریق این کورتون ها در نواحی که دچار ریزش موی سکه‌ای هستن ما شاهد رشد مجدد موها خواهیم بود. درمان خانگی ریزش موی سکه‌ای اگر بخوایم درمانی براش داخل خونه ذکر بکنیم، استفاده از آب پیاز یا آب سیر بر روی نواحی که دچار ریزش موی سکه‌ای شدن میتونه موثر باشه. چای سبز خنک شده، روغن بادام، روغن رزماری، عسل و یا شیر بسیار میتونه درمان‌های موثری باشه به صورت موضعی. مالیدن اینها در قسمت‌هایی که دچار ریزش موی ارسی شدن، دچار ریزش موی سکه‌ای شدن. و خب این درمان‌ها در واقع مثل تقریبا تمام درمان‌های خانگی دیگه پشتوانه پزشکی ندارن، اما قطعاً استفاده از اونها خالی از لطف نیست، چون ضرری نداره برای افراد و حتی اگر فایده‌ای هم نداشته باشه. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.